این آموزش با نحوه استخراج زیر رشته ها از یک رشته اصلی با استفاده از متد سابسترینگ آشنا خواهیم شد. در کلاس استرینگ متد سابسترینگ رو داریم که با استفاده از این متد برای ایجاد یک رشته جدید میتونیم بخشی از رشته اصلی رو کپی کنیم. من در اینجا یه رشته جدید ایجاد میکنم، استرینگ str2، و میخوام که یه بخش از این رشته اصلی رو در این رشته ذخیره کنم. در واقع یه زیر رشته از رشته اصلی میخوام بردارم. برای انجام این کار از متد سابسترینگ استفاده میکنم. نام رشته str1 رو تایپ میکنم، str1. نام رشته رو در اینجا تایپ میکنیم که میخوایم عملیات استخراج زیر رشته از اون انجام بشه. .substring. پرانتز باز و بسته. متد سابسترینگ داره دو اوورلود هست. اوورلود اول تنها یه عدد اینتجر دریافت میکنه و مشخص میکنه که عملیات کپی از چه نقطه‌ای شروع بشه. من اگه در اینجا عدد 5 رو قرار بدم، از اندیس 5 تا انتهای رشته رو کپی میکنه. سمیکالون، از str2 خروجی میگیرم. console.writeline str2، از برنامه اجرا میگیرم. رشته اصلی من str1 هست که آموزش 365 داتای آر در اون ذخیره شده. 0 1 2 3 4 و 5 رو داریم. از اندیس 5 تا انتهای رشته رو در خروجی چاپ کرده. در واقع ما با استفاده از عددی که در اینجا قرار دادیم و فراخوانی متد سابسترینگ یه زیر رشته از رشته اصلی استخراج کردیم، در رشته دیگه ذخیره کردیم و اون رشته رو در خروجی چاپ کردیم. یه اوورلود دیگه هم داریم. متد اوورلود دوم دو عدد اینتجر دریافت میکنه. عدد اینتجر اول نقطه شروع کپی رو مشخص میکنه و عدد اینتجر دوم تعداد کاراکترهایی هست که میخوایم کپی از اونها انجام بشه. من میخوام که از اندیس 4 کپی شروع بشه و تعداد 5 کاراکتر رو در str2 ذخیره کنم. از برنامه اجرا میگیرم. str2 در خروجی چاپ میشه. از اندیس 4 استخراج زیر رشته شروع میشه و تا 5 کاراکتر ادامه داره. 5 کاراکتر رو در str2 ذخیره میکنه و با استفاده از این دستور اون رو در خروجی چاپ میکنه. پس برای استخراج زیر رشته ها در C#، از متد سابسترینگ در کلاس استرینگ استفاده میکنیم. این متد داره دو اوورلود هست. اوورلود اول اندیس محل شروع کپی رو دریافت میکنه و تا انتهای رشته رو کپی میکنه، و اوورلود دوم اندیس محل شروع رو دریافت میکنه و تعداد کاراکترهایی که باید کپی کنه رو هم دریافت میکنه و استخراج زیر رشته رو انجام میده. در این آموزش با استخراج زیر رشته توسط متد سابسترینگ آشنا شدیم.